سلام میکنم خدمت تمام دوستان عزیز. ممنون از همراهی همه شما. من حالا تو مسیرهای پرتردد توضیحاتی که برای هنرجوم میدم رو گوش کنید. انشاءالله که چند تا نکته مفید هم شماها بتونید برداشت کنید از این لایو ما. اگر اجازه بدید من یه لحظه کامنت ها رو ببندم، حواس بقیه پرت نشه تا من بتونم توضیحاتمو بدم. گاز و کلاجو داشته باش. آفرین. حالا ماشینتو آروم کن. ببین تو از پشت این میای جلو، نگاه کن میای تا اینجا. حالا اینجا کلاجو ببر پایین. از دید تو الان این ریو دقیقاً کجاست؟ تا نصف برپا. نصف برپا کنه اینجا. حالا برو جلو. کلاج پایین. نده اونور. میخوام نترسی. اینها ببین نمیخوریم. ببین. بعد حالا از تو آینه هم حتی یه نگاه بنداز. طوری نیست بزاله دو تا بوق میزنه فوقش. از تو آینه نگاه کن، ترست میریزه. یه لحظه ها از تو آینه پشت سرت نگاه کن، فاصلت رو ببین. اون وقت اون تشخیص ابعادی که ماها ضعیفیم هی برامون پوشش داده میشه. اصلا یه جاهایی از بغل ماشین که میخوای رد شی، برو تا بغلشون جای خلوت ها پیاده شو، برو از بیرون فاصله ماشین تو ببین. آها باریکلا. دیدی؟ یکم تو باید نگاهت رو به این ور عادت بدی. خب یکم یواشش کنیشون بده چون ما تو توضیحیم که خیلی هرس نخوره. خب حالا دوباره برو ببینم. خب الان یکم ماشین آروم میکنی. آها خب حالا خداییش کلاجو بگی. ببین چقدر فاصله است. نگاه کن چه خبری؟ نترس. حالا جدول رو ببین. نترس. بیا تا رو جدول. بیا تا نصف ماشینت بیاد رو جدول. دیدی؟ چشم دو به این تیکه شیشه که عادت بدی، 2-3 بار که گیر افتادی نگاه کردی رد شدی ترست میریزه. آره البته به شرطی که پاهام عکس العملش. آفرین. اون روز اولی که پیش من اومدی من اول اینا رو یادت دادم یا اول پاهاتو یادت دادم؟ پاهاتو یادت دادم. اول تمرینای خاص بهت دادم که روی پدال ها مسلطی. آرومش نه رد میشیم. این منم یه نگاهی بکن. آها آفرین. تموم شد. حالا از بین اون پرایده و اون سمنده یه ماشین رد میشه. این که معلومه. تو برو. کسی کنارت نیست که. ببین سمنده رو قشنگ بنداز این گوشه شیشه اومد بیرون. اگه مستقیم بیای تا اینجا هم که شیشه رو بپوشونه ردی. خب اگه گذاشتم ما توضیحمون رو بدیم نمیدونن که داریم حالا تمرین میدیم که طوری نیست. خب ببین حالا یه چیزی بگم که بچه‌ها هم اشتباه نکنن، تو هم یه موقع بعد اشتباه برداشت نکنی. همینجوری که مستقیم میری بچه‌ها شما هم گوش کنید. اگر تو راه مستقیم همینجوری که ماشینت صافه داری از بغل یه ماشین رد میشی، اون ماشین تا اینجاها تا وسط شیشه یا حتی اینورتر هم از دید شما رو بپوشونه بهش نمیخوری. کلاج یکم بر پایین آرومش کن، نیش ترمز رد شو. خوردی؟ بیا. دیدی؟ چند بار اینو تمرین کن. الان کجا بود از دید تو این ماشینه که از بغلش رد شدی؟ تا کجای شیشه اون ماشین رو انداختی؟ بله تا نصف اون طرف برپا. تا نصف برپا کن. حالا اگر که به حالت کج اومدی، الان اون میره اون طرف. ببین اون میره اون ور. تو رو خدا نترسید از روبرویاتون. اون میره اون طرف. فهمیدی شما؟ پژوی قشنگ ماشینش کشید اون ور. جا داشت. اون تا پیاده روی اون خونه هم جا داشت. و سلام. حالا تو دوباره یکم بیا اینور. باید هی تو موقعیت بیفتی. حالا یه چیز دیگه میخوام بگم. مستقیم رو فهمیدی چجوری شد؟ اومدیم و یه ماشین از روبرو اومد، تو مجبور شدی بیای اینور تا اون ماشین رد شه. میخوایم صحنه سازی کنیم. مثلا اینجا کلاجو ببر پایین. یه همچین چیزی. تو اینجوری وای میسین. آخه دو حالت داره دیگه. یا مستقیم دوتاییتون با هم رد میشید که فضا اندازه 2 تا ماشین هست. شما این ماشین رو تا اینجاها چکش میکنی یا میری. یه موقع هست مجبوری بیای کنارتر که اون ماشین بره. حالا اگه تو نمیخوای بری بیرون، این دفعه نگی این ماشین باید اینجا باشه تا من رد شم. آخه تو اومدی جلوش. مثل حالت دوبلی ماننده. آفرین. این دفعه ماشین تو کج میکنی. خب و این چراغ سر این ماشین رو دقیقاً بیار تا این گوشه شیشه. متوجه شدی؟ وقتی اومد اینجا یعنی سر ماشین تو رد شده. هر ماشینی که داشتی، هر ابعادی که داشت، یکم کجش کن. آها داری سپر می‌بینی اصلا. ببین بیاد اومد گوشه. حالا فرمون برگردون. دیدی چه جوری شد؟
چون یکی از بچه‌ها چند وقت پیش پرسیده بود که یه جا شما گفتی مستقیم بریم اینجا باشه، یه جا گفتی این گوشه باشه. خب بستگی به حال ماشین ما داره، حالت ماشینمون که ماشینمون چه فرمی داره میاد. سر ماشین رو کج کن، فرعی به اصلی بچه‌ها ماشینتون رو اوریب کنید، اینجوری اوریب کج. خب نم آینه این پراید رو رد کنه. ببین آینه پراید رو رد کنه. آفرین. حالا کلاژو ببر پایین، آب رد شد نیشه کوچولو. همین جور باید هوشیار باشی. دیرم تصمیم نگیری. بسیار عالی. دونه به دونه این ریزکاری ها رو اگه درست تمرین بکنیم مطمئن باشید که میتونید روز به روز اون آرامش رو نصیب خودتون کنید. برو گاز بده. نه یا کنارش رو شل کن بترس ازش. مگه بوق نزدیم براش؟ تازه اون پشتیه دوباره چش داره، خودش دید وانتیه راه افتاد تو گیر کردی. به خدا قسم ما این که پشت سریم مواظب شما جلویی هم هستیم. این از زبون من بشنوید، از زبون رانندگان پشت سر. خب دوباره برو ببینم میخوام ببینم چقدر روون شدی. خوبه باریکلا. آفرین. هر جا دید نداری ماشین تو یکم شل کن. هیچ وقت با گاز وارد مسیری که دید ندارید نشید. اگه روونه دو رو یکم ترمز بگیرید و وارد شید. اگه دید ندارید یکش کنید و وارد شید. اینها همه به شما اعتماد به نفس میده که میتونید رانندگی کنید و ماشین رو کنترل کنید. حالا دوباره آفرین. حالا این ماشین اینجا ایستا چی کار میکنی؟ یکش کرد باریکلا. حالا کلاژ نصفه. بیا مستقیم بیا. حالا آینت پژو رو رد کنه، فرمون رو بچرخون. یکم گازو پر کن، سربالایی داره. حالا آروم. آفرین. بچه‌ها میگه من دوباره این مسیر رو برم که ببینم قشنگ چشمم عادت کرده یا نه. برای دلگرمیش میخواد یه بار دیگه مسیر رو بره که مطمئن بشه که آیا ضعف‌هاش رو فهمید یا نه. خب برو ببینم. حالا من هیچی نگم. اون روبروت هم داشته باش. فکر کن جا نداری. میخوام ببینم تو کجا میری این وقت که به اینا نخوری. تا سپر اینا پیداست. باریکلا. دفعه اول فرمونو گرفتم کشیدمش سمت این ماشین، خودش ترسید و دو تا وای خانم فروخی الان میخوریم. گفتم بیا اینور نترس، اگه خود ماشین من میخوره بیا تا ببینی چه اتفاقی. و الان با دلگرمی و جرأت عمدن اومد تا اینور. چرا؟ چون گفتیم یهو فرض میگیریم اینجاش خیلی شلوغه، مجبوره هی بیاد این طرف. هی نترسه. فکر کنم اینور ماشینه میخوام از همین این. خب تو بیا کنار دیوار. آرومش بکن، ریپ نزنی. ببین این دیوار رو بیار تا همون جایی که مثلا اون ماشین رو می آوردی. ببین پایین کنار دیوارت قشنگ بیا تا این جاهای شیشه. خب یعنی خب کلاژو بگیرین رد شه، چون تو داری تمرین میکنی. بذار اون بره که اعصابتو خورد نکنه. حالا تو برو کلاژ آروم، آینه رد شه. دوباره فرمون کلاژ آروم. ببین پاتو ببر پایین. آفرین. حالا زود کلاژو بگیر. نه یه اشتباه رو پات کردی. من گرفتم جایی که من بگیرم و بهت میگم. چیکار کردی؟ مگه الان اون ماشین و تو دوتایی بغل هم نبودید؟ مگه تو فرمونو به سمت راست نچرخونده بودی که پیچیدی اومدی بغل جدولا؟ چرا چرخت کج بود، فضا کم بود، اومدی فرمونو باز کنی، کلاژ آوردی بالاتر؟ متوجه شدم چی میگم؟ ببین من دارم سانت کلاژ تو رو چک میکنم، من دارم پاهاتو چک میکنم. من اون لحظه که اون ماشین بغلت بود تو میخواستی این چرخ کج رو صاف کنی، کلاژ آوردی بالا، من کلاژ دادم پایین. چرا من این کارو کردم؟ فضا نبود. نه تو باید کلاژ همینجور پایین نگه می‌داشتی، چرخ رو صاف می‌کردی. آخه فضایی نبود که یهو ماشینت بکشه اونور بعد بخوره تو ماشین اونوریه. وقتی فضا کمه، فرمونتون رو چرخوندید، چرخ‌ها کجه، دوباره می‌خوای چرخ رو صاف کنی، کلاژ رو پایین نگه دار که ماشین منحرف نشه تا تو بتونی سریع فرمون رو برگردونی. انقدر ریز کاری رو اون پاهات. برو دیگه کسی نیست. انقدر به اون ریزه کاری های اون زیر باید دقت بکنی تا بتونی حرفه‌ای رانندگی کنی. اینا همه جا. ببین چشمون دیگه عادت میکنه. ای که بری یا گاز بده برو دو طولانی با یک نر اومدن، ترس دیگه نداریم، برو هیچکی نیست. خب حالا اونجا که اون پراید است و اون ال90 میتونیم دو تایمون رد شیم؟ نه. خب این رفت، حالا تو برو تا یکی دیگه نیومده تو برو. هی یکی اون میره اون میاد، میدونی چی میگم؟ هی یکی جاهامونو با هم. و هر وقتم دیدی که
هر کدومتون زودتر رسیدید به فضای تنگه، اون یکی باید عقب‌تر وایسه. تو همون خاصی نداره. نه حق تعادل با کسی که زودتر رسیده. دمت گرم. حالا یه ذره اینجا رو احتیاط کن، دید نداریم. حالا دوباره برو. میخوای به بچه‌ها بگی چرا تو اینقدر از این حالت میترسی؟ میخوای بگی که چی بوده که این شده ذهنیت تو؟ بچه‌ها گوش کنید، اینا دلیل داره. میخوام الان براتون بگه که چرا. فقط به من گفته قبلا اومدی کلاس اوکی شده، میگه من از راه دو طرفه باریک که ماشین از رو به رو میاد میترسم. هر چقدر نشونه بهش میدم بازم شک داره. بگو که چی شده بوده. من به خاطر اینکه یه ماشین خلاف ایستاده بود، من از کنارش بعد رد میشدم، ماشین از رو به رو می اومد، دیر عکس العمل نشون. من به خاطر اینکه یه ماشین خلاف ایستاده بود، من از کنارش بعد رد میشدم، ماشین از رو به رو می اومد، دیر عکس العمل نشون دادم. به جای اینکه بایستم من رفتم، ماشینای رو به رو اومدن، من دیر ترمز کردم، خوردم به ماشینی که خلاف ایستاده بود و تصادف کردم. دیگه هم ترسیدم، فاصله ارزی را نمیتونم درست تشخیص بدم. یعنی میتونم دیر عکس العمل نشون میدم و همیشه استرس اینا دارم که الان میخورم به ماشینای. به خاطر یه اشتباهی که قبلا رفته نکرده صبر کنه اونا رد شن بعد ایشون بره. میدونستم باید چیکار کنم و نکردم، نه اینکه ندونم، دیر عکس العمل نشون دادم. و این اشتباه باعث شد الان مثل خوره دورت جون افتاده به جون تو و داره اذیتت میکنه. حالا که من دوباره دارم براش توضیح میدم، داره یکم آرامش پیدا میکنه که آها اون روز من اگه اون تصمیم اشتباه رو نگرفته بودم الان خیلی راحت میتونستم برم، هیچ اشکالی نداره. آره یه ذره کجش کن. حالا خوبیش اینه که باز هم اومده عیب‌هاشو برطرف کنه، این خیلی خوبه.